اینجا دو جور میشه کارگر گرفت. یه سری کارگرها هستن که دوره کار میکنن، یعنی مثلا یه پروژه بهش میده آقا مثلا اینا جابجا کن، یا ساعتی یا روزانه بهش میدی، یک تریلی، یه کامیون، یه بار، یا هر چی که هست باهاش میبندی. اصلا بهش میگن لیبری که روزانه کار میکنه، هیچ مسئولیت قانونی هم برات نداره، همه چیش هم با خودشونه، اقامتشون و ویزاشون همه چیز با خودشونه. یه مدل روزانه میگه. یه مدل کارگر هم هست که ماهانه میگیری، یعنی استخدامت میشن. اینا باید حقوقشون ماه به ماه بریزی، بیمه و اینجور چیزا نداره و در واقع هزینه‌های مثلا از حقوق پایه 1500 2000 درهم به بالا دیگه مثلا باید دستمزد بهشون بده. البته باید هم توافقیه دیگه، هر چی که بخواید ببندی. و سالی یه بار باید بلیط رفت آمدشون رو بهشون بدی و همین. حالا روزای تعطیل هم تعطیلن و این قوانین مربوط به کارشون دارن. بعضا برای کسانی که کارشون شلوغه اینجور سیستما بهتر میارزه، اما خب برای اونایی که مداوم نیست و هر روز بارگیری تخلیه ندارن قطعا کارگر دوره‌ای بیشتر میصرفه براش.